تا حالا شده بخوای وقتی داری بازی میکنی خورشید توی بازی جایی باشه که دقیقا خورشید بالا سر خونتونه؟ احتمالا نه، ولی این چیزی بود که من میخواستم و این ویدیو راجع به همینه. توی این ویدیو من میخوام راجع به سیستمی که برای خورشید بازیمون ساختیم باهاتون صحبت بکنم. من دارم یه محیط میسازم، خودم بازی صداش میکنم ولی خط داستانی نداره، مثل بازی نیست، بیشتر حالت تست و یادگیری داره برام. من دانشجو معماری ام، برای همین دوست داشتم که یه جای محیطی، یه جایی باشه که پروژه‌هایی که تو این تایم تو دانشگاه انجام میدم بعد در کنارش ایده هایی که حالا خودم دارم و بذارم اینجا، همه رو یه جا جمع بکنم. حالا من قراره نتیجه این جمع کردن رو بهتون نشون بدم. داشتم میگفتم من فقط اولش میخواستم که بتونم کاری بکنم که خورشید اون بالا سرمون تو بازی تکون بخوره، همین. و اولین کاری که تونستم بکنم همین بود. فکر کنم تقریبا 1 ساعت برای من زمان برد. من 2 تا سرچ کردم، فهمیدم که خب اینجوری میشه مثلا خورشید رو تکون داد. ولی وقتی تموم شد به دلم نبود، راضی نبودم، انگار باز هنوز کم داشت یه چیزی. مخصوصا این که من شب نداشتم تو بازی، دوست داشتم شب داشته باشم. 3 ساعت بعدش من داشتم یه سیستمی میساختم که بتونه مثلا GTA توی بازه زمانی مشخص، مثلا 20 دقیقه، مثلا نیم ساعت، حالا هر چقدر که من بهش میگم، یه بار روز رو تموم کنه برسه به شب و شب رو تموم کنه برسه به روز و همینجوری ادامه بده. اینم تونستم. گفتم یه 3 ساعت برای من وقت برد ولی تونستم اینو انجام بدم. رفتم سراغ این که شمال و جنوب و کلا طرفین شهرمون رو من مشخص بکنم و این خیلی برام مهم بود. حالا بهش میرسیم تو ادامه. وقتی که قراره یه پروژه انجام بدیم، این جهتای شمال و جنوبه که بهمون کمک میکنه که ببینیم خب مثلا اگه پروژه اینجاست آفتاب از این ور میخوره، باد از این ور میاد، پروژه‌مون رو ما اینجوری میتونیم بهینه بکنیم. ببین الان این موقعیت شهر ماست، این گبجه است و اینم دماونده. من اومدم اینا رو نسبت به موقعیتی که میخواستم جایگذاری کردم. منظورم اینجاست. ولی یه مشکلی بود. خورشید ما جاش درسته و ما الان کاری کردیم که خورشید تکون میخوره، شب میشه، روز میشه. الان که ما شمال و جنوب داریم، خورشید از شرق طلوع میکنه به غرب یا یه رندوم برای خودش از یه جا داره در میاد. روز بعدش من درگیر این بودم که این موضوع رو حل بکنم و آخرش فهمیدم که همچین سیستمی اصلا هست که من اضافه کردم به بازی. اینجوریه که یه موقعیت مکانی بهش میدیم با یه دونه ساعت و تاریخ، این خورشید رو میاد دقیق برامون جایگذاری میکنه بالا سرمون. من 1-2 روز با این سیستم جدیدمون سر کردم، ولی بعدیش این بود که من باید همش تاریخ رو عوض میکردم، ساعت رو عوض میکردم. یا این که اون که بهتون گفتم که مثلا تو 20 دقیقه بخواد بازی رو تموم بکنه، باید مثلا میومدم بهش میدادم 24 ساعت که 1 روز برای من طول بکشه، من بتونم مثلا شهرهای کار بکنم، واقعا ببینم رفتارش چجوریه. و یه ایده‌ای به سرم زد. میخواستم ببینم که میتونم کاری بکنم که این اطلاعات رو خودش بگیره. 3 روز بعدش من درگیر این بودم که این فراینده، این که من هی بهش ساعت بدم، تاریخ بدم، اتوماتیک بشه. و اینم تونستم بچه‌ها. من در نهایت تونستم کاری بکنم که وقتی شما بازی رو شروع میکنی خودش میاد از تو ویندوزت ساعت و دقیقه و تاریخ رو میخونه. یعنی مثلا میگه مثلا امروز 1 فروردینه، ساعت مثلا 12 ظهر، میاد نگاه میکنه 12 ظهر 1 فروردین آفتاب کجاست، اونو میاره بالا سرت بازی. ولی ارزشش رو داشت واقعا. یه هفته‌ای که من درگیر فقط همین قابلیت بودم بهم چسبید، بهم حال داد واقعا. و حالا نوبت تست بود. اینو ببینید، شمال توی هر دوتای این عکس‌ها به این سمته. عکس سمت راستی ساعت 17:47 گرفته شده. عکس سمت چپی هم من خورشید رو برای 17:47 تنظیم کردم. دقت سایه رو ببینید شما. حالا شهر ما 3 تا حالت برای خورشیدش داره. یه دونه که کاستومه، هر ساعت خودت بخوای وارد میکنی. یه دونه مثلا تنظیم میکنی توی یه روز کامل تموم بکنه. آخریش هم که شد از اطلاعات سیستمت استفاده میکنه و خودش برمی‌داره خورشید رو تنظیم میکنه. بچه‌ها ببخشید یه ذره داد بیداد کردم، چون واقعا اصلا خودم موقع گفتنشم به ذوق و شوق میام. امیدوارم که برای شما هم جالب بوده باشه.
برای شمایی که تا الان تو اینجای ویدیو موندی، من یه چیز بگم. من اولین باری بود که اصلا داشتم با یه همچین محیطی دست و پنجه نرم می‌کردم. این که من نمیدونم کد نویسی که نداره، با آنریل که من دارم استفاده میکنم یه سری نوده، ولی خب اینم بالاخره برای من واقعا سخت. و بچه‌ها من تونستم. من توی ویدیو اولم هم گفتم برنامه‌ها رو بلد نیستم. من یه هدفی میذارم، انقدر سرچ میکنم تا آخر یه جوری بشه. اگرم نشه کلی چیز جدید یاد گرفتم. اینو میخوام بهتون بگم، اگه من تونستم مطمئن باش تو هم میتونی. تنها محدودیتت واقعا فقط ذهن خودته. شاید اگر ایده باحالتری به نظر من میرسید الان داشتم بیشتر داد و بیداد میکردم. و در نهایت ممنون از توجهت و ممنون از وقتی که هزینه این ویدیو کردی.